اعتراضات در ایران روز هاست که ادامه یافته. ماهیت این اعتراضات چگونه است و آیا رهبری دارد؟ اگر ندارد، بی رهبر بودن آن چه اثری بر معترضان و بر حکومت خواهد داشت؟ من فرناز قاضی‌زاده هستم و به شما در صفحه 2 خوش آمد میگویم. سلام بر شما. در سالهای گذشته رفته رفته شمار ناراضیان در ایران افزایش چشمگیر داشته. اعتراضات در سطوح و در رده‌های مختلف در پهنای کشور چنان گسترده است که کمتر هفته‌ای بدون خبری از اعتراض، اعتصاب و همینطور سرکوب اعتراضات می‌گذرد. خاستگاه اجتماعی و دلایل اعتراض معترضان بسیار متنوع است، اما نکته مشترک اغلب آنها این است که رهبری مشخصی ندارند. طی سالهای گذشته حکومت جمهوری اسلامی به طور سیستماتیک همه نهادهای مدنی و سیاسی و همینطور اشخاص اثرگذار را منحل، محدود و زندانی کرده. بی رهبر بودن معترضان آیا به نفع حکومت است؟ تلاش حکومت برای از بین بردن پتانسیل رهبری چه اثر درازمدتی خواهد داشت؟ دو میهمان داریم. مسعود باستانی، روزنامه‌نگار از تهران با ماست و امیر کیانپور، پژوهشگر فلسفه از پاریس. خوش آمد میگم به هر دو مهمان برنامه. اول اجازه بدین از شما بپرسم آقای کیانپور، آیا به نظر شما اونطور که گفته میشه این اعتراضات بی رهبر هست، یا شما فکر میکنید رهبری هست ولی دیده نمیشه؟ ببینید، خب در واقع بنا به تعریف این جنبش‌های بی سر بدون یک رهبر مشخصی هستن و وقوع پیدا میکنن، اما خب این معناش این نیست که در واقع اینها جنبش های الکنی هستند یا صداشون مشخص نیست یا خواستشون مبهمه. و در این مورد خاص، در مورد این خیزش های توده‌ای که از دیماه 96 ما در چند نوبت شاهدشون بودیم، خب به طور مشخص باید اینها رو در همبستگی یه جوری در آینه اعتراضات کارگری، اعتراضات معلمان، بازنشستگان و اونا دید. و خب اونها شعارهای مشخصی دادن از جایگاه عینی اجتماعی، از جایگاه طبقاتی مشخص شعارها رو مطرح کردن و در نتیجه فقدان در واقع رهبری رو نباید ازش نتیجه گرفت. این جنبش ها خواستشون مشخص نیست و خب جنبش های کارگری، اون حرکت های کارگری که در چند سال گذشته شاهد بودیم هر روز درها اعتصاب و تحصن اتفاق افتاده، اونها خب هم ساختار دارن، هم تشکیلات دارن، هم چهره های شناخته شده دارند و در تداوم. اما اونها با این اعتراضاتی که میبینیم در خیابان ها، اغلب در شهرهایی که بعضی از اونها حتی اسمشون اسمای شناخته شده نیست، متفاوت هست، اینطور نیست؟ ببینید، به لحاظ جامعه شناختی بله، خب عناصر تشکیل دهنده اینها متفاوته. اینها از جایگاه عینی تری میان، از جایگاه طبقاتی مشخص تری معلم ها میان و بازنشستگان، کارگران اینها. و خب در اون خیزش های توده‌ای ما این باید خب بگردیم ببینیم این در واقع ترکیب بندی اجتماعی اینها چیزی که هست، ولی خب همزمانیشون خب کاملا معنا داره. اینها رو به نظرم باید یه جوری هم در تداوم هم دیگه دید و هم اینکه جنبش های کارگری رو یه جوری در واقع این خیزش های توده‌ای و این شورش های بی سر رو یه جوری نشانه سرکوب اون جنبش ها در واقع متعین اجتماعی کارگری و معلمان دید. اگر اونها پاسخ داده می شد که خب و صدای اونها شنیده می شد، احتمالا با این انباش و این سرریز و این خبران نیستیم. ریشه هاشون هم در ذهن هر دو یکیه. ما به هر حال اون سیاست هایی که باعث شده معلمان به خونه خیابونا بیان، همون سیاست های اقتصادی باعث شده که خب مردم دیگری بیان. متوجهم. آقای باستانی، اولا میخوام نظر شما رو راجع به این بدونم که آیا این اعتراضات رو میشه اعتراضات بی رهبر دونست؟ چون حتما شما هم شنیدید هم جمهوری اسلامی این اعتراضات رو به خارج از کشور، به گروه های خارج از کشور نسبت میده، هم برخی از گروه ها خودشون اومدن و این اعتراضات رو از آن خودشون اعلام کردن. شما که اونجا هستید چطور میبینید ماجرا رو؟
خدمت شما بینندگانتون و مهمان محترم برنامه هستم که من اجازه بدید که با یه نگاه در واقع الهام گرفته از این جنبش ها بررسی بکنیم. اگر بیایم این و همطوری که آقای کیاپرام اینو بگیم جنبش، یعنی در واقع جنبش رو در تقابل توی دو قطبی جنبش و ضد جنبش قرار بدیم، یه ترم جدید یا بحث جدیدی مطرح هست که به هر حال بهش میگن ناجنبش. این ناجنبش ها یا حتی در کنار این ناجنبش ها بحث خرد جنبش ها مطرحه که بله همطوری گفتن در حوزه جنبش های اجتماعی مثلا جنبش معلمان یا جنبش کارگران رو میتونیم تو زیر یا حتی جنبش زنان رو میتونیم تو زیر مجموعه خرد جنبش ها به کار ببریم. اما ناجنبش رو که من میگم محصول وضعیت جدید جامعه ایران که به تعبیری وضعیت یک به نوعی جامعه ایران در وضعیت شورشی جنبشی قرار گرفته، به خاطر این شکل میگیره که هر معترضی یا هر مخالفی یا هر ناراضی بلافاصله به معترض تبدیل میشه و هر چیز در هر لحظه در هر جغرافیای امکان اعتراض و اعتراض انفجاری وجود داره. من ریشه این در واقع اعتراضای اخیر به گرانی ها اگرچه در سلسله ادامه اعتراضات 96 آبان 98 و حتی اعتراضات خوزستان در 1400 و بعد از اون میدونم، اما وقتی که داریم نگاه میکنیم من فکر کنم محصول دو تا پدیده بسیار مهمه، یأس و خشم. یأس برای اینکه در واقع فضای شهروندی ایران، فضای ببینید عملا احزابی که قرار بوده در ساختار جمهوری اسلامی احزابی باشن که منجر به شکل‌گیری دولت بشن، احزاب حاکمیت ساز و احزاب ضعیفی شدن. دو، هیچ گونه پتانسیل یا نهادهایی که بتوانن شهروندان در قالب اونها ایفای نقش کنن یا مطالباتشون رو مطرح بکنن وجود نداره. و سوم اینکه تجربیات تلخ و سرکوب سنگین این جنبش ها از 88 شما بگیرید بیاید تا پایین، یعنی با توجه به اینکه خاستگاه 88 با خاستگاهی که در 1401 اتفاق افتاده متفاوته، سرکوب سنگین باعث شده که این جنبش ها جنبش های در واقع باعث شده که شهروندانی که می توانند حاملین این جنبش ها باشند و تحقیق ها باشند و بتوانند اون جنبش رو به نوعی هدایت کنند، رهبری کنند یا حتی منعکس کننده این جنبش ها باشند، از هر گونه تغییر نامید بشن و در این حال در مناطق کوچکتر و شهروندانی که اون خودآگاهی را به نسبت کافی ندارن همچنان هم خشمگینن. بله. و در این حال شهروندان شهری هم خشمگینن. و ببینید ما خشمگینانی داریم که به دو بخش تقسیم میشن، شهروندان خشمگینی که مایوس شدن از هر گونه تغییر و شهروندان خشمگینی که به گونه ای دچار در واقع صدایی شدن یا صدای عصیانگونه ای سر میدن. بله. که این صدا در صورت بندی نشده. چرا؟ چون مطالباتشون صورت بندی نشده. باستانی اون شهروندانی که گفتید مایوس شدن، آیا مایوس شدن یا اینکه انقدر سرکوب شدن که میترسن از سرکوب؟ مثلا شما در ناشی از سرکوبه چی؟ ببینید شهروندان مایوس شده چه ناشی از این یاستی که من دارم میگم، ناشی از سرکوب، ناشی از عدم امکان هیچ گونه تغییر و ناشی از اینکه اساسا مبارزه به قول خود آقایان مبارزه در مبارزه با جمهوری اسلامی میشه شطرنج با گوری. یعنی وقتی اون کسی که به آگاهی رسیده در واقع میاد و میگه که آقایان این شطرنج با گوری رو من امکانش رو ندارم انجام بدم و شاید اگر میاد به هزینه هایی رو که پرداخت کرده، ببینید هر اعتراضی رو میاد و میبینن که در واقع فرایند پاسخ دهی به اعتراضات یا ماشین سرکوب روز به روز داره شدیدتر میشه و دایره ها تنگتر میشه. اتفاقا فرآیند اون کوچکسازی هم به همینجا میرسه، یعنی که اون کوچکسازی باعث میشه که هر مخالفی یا هر منتقدی رو هم به یک معترض و حتی به یک مخالف در واقع به یک معترض خیابانی یا حتی معترض سیاسی که قولش میدن دو دامنه براندازی و در واقع تقسیم بکنه و فاصله حاکمیت با مردم به شدت افزایش پیدا کنه. نکته جالب اشاره کردید با توجه به اینکه همین بحث همین حالا به قول معروف در کف توییتر هم هست. آقای کیانپور، خیلی از کسایی که در به خصوص در توییتر فعال هستند و بسیارشون هم ممکنه در ایران نباشن، اصلا ناراضی هستن که گفته بشه که این اعتراضات معیشتی شروع شده و بعد ممکن هست به مثلا شعارهای علیه خود حکومت هم در بسیاری ازشون مطرح شده. اونها میگن این کلن اعتراضی به حکومت هست، با این شیوه ها ابراز میشه، با هر تلنگری ابراز میشه. نظر شما چیه؟ در این که مردم از حکومت جمهوری اسلامی خسته شدن، حتی جمهوری اسلامی کفایتش رو برای اینکه یک حکومت دیکتاتوری هم باشه از دست داده، این شکی وجود نداره. ولی اون دسته‌ای که شما بهشون اشاره کردید، من بیشتر در واقع پشت حرفشون یه جور نفی خواستگاه، جهتگیری و جوهر طبقاتی این جنبش رو میبینم. ببینید این حرفایی که اینها فقط برای مثلا گرسنگی نیست و نان نیست و
یک چیزهای متعالی تری وجود داره. اولا که خب خیلی شبیه هم حرفای خود جمهوری اسلامی در بد به عمد که میگفت ما برای مسائل پس زمینی نیومدیم، میخوام انسان را به مقام شامخ معنویت برسانیم. ببینید در یه چیزی مثل گرسنگی یا معیشت یا نان، یه چیز در واقع حیاتی ترین چیز، متعالی ترین چیزه و بزرگترین رمانی که در مورد کرامت انسانی نوشته، رمان مثلا بینوایان، راجب یه تیکه نانه. یعنی نان خیلی حیاتیه. و اینکه بله، مسئله بازتولید اجتماعی، اینکه مردم نمیتونن نون ببرن توی سفرشون، در واقع خب بله به یه جایی رسیده که خب معناش اینه که مردم از این افقی که جمهوری اسلامی پیش روشون گذاشته یا میتونه بگذاره با وعده هایی که داده و محقق نشده و با وعده هایی که بالقوه میتونه بده، همه اینها براشون هناش رنگ باخته و خب مردم قطعا یه چیز بیشتری میخوان. خب ما در مورد این در واقع ماهیت این اعتراضات داریم الان صحبت میکنیم، ولی نکته اساسی همون بحث رهبری این اعتراضاته، چون همونطور که صحبتش شد در بحث‌های آقای باستانی هم بود، ظرف به خصوص از 88 به این سو، جمهوری اسلامی هر گونه امکان رهبری جامعه را از احزاب، از نهادهای مدنی، از حتی شخصیت‌ها و افراد گرفته با برخوردهایی که با اونها میکنه. به نظر شما آقای کیانپور اثر این روی اعتراضات چیه؟ ببینید این چیز تازه نیست. جمهوری اسلامی مدت هاست در واقع جو نهاد همین سرکوب جنبش های مدنیه و علارغم همچنان جنبش های مدنی وجود دارن، همچنان جنبش معلمان وجود دارن. جنبش معلمان چجوری رهبر پیدا کرد یا تشکیلات پیدا کرد؟ با تکرار. در واقع ما این چیزی در مورد این جنبش های توده‌ای هم در واقع میتونه اتفاق بیفته. سنت و ساختار همیشه از دل تکرار میاد. ما یه چیزی داریم گذره، در واقع یه اصطلاحی است میگن گذره کمی به کیفی. از یه جایی شما این کمیت ها انقدر، کمیت اعتراضات انقدر تکرار میشه که یک استحاله کیفی در ساختار این اعتراضات به وجود میاد. یعنی فکر کنید رهبرش رو خودش پیدا میکنه در نهایت. ولی در این حال این نکته رو باید مد نظر قرار داشت که این اعتراضات درست بی سرم، ولی اعتراضات مدنی هستن. ما میدونیم اعتراضات خشونت آمیز نیستن، اعتراضات مسلحانه نیستن. و شرط تحقق اعتراضات مدنی که طرف مقابل هم تا یه حدی مدنی باشه. این در واقع یه جور فحوای قرارداد اجتماعی و دولت مدرنه. یه حدی از مدنیت باید وجود داشته باشه که این خواسته ها بتونه رخ بده، وگرنه وضعیتی که حالا در لابلای حرفای آقای باستانی هم بود پیش میاد که خب این وضعیت به اصطلاح گرامشی میگه که کهنه رو به مرگ، یعنی اینجا حالا جمهوری اسلامی نو ناتوان از زاییده شدنه و در نتیجه اون وسط اون چیزی که تولید میشه هیولاها خواهند بود و بدترین ها، و هم در درون جمهوری اسلامی هم اتفاقا در بیرونش در مخالفانش. آقای باستانی در مورد این صحبت کردن آقای کیانپور که این اعتراضات و معترضان بدون رهبر به چه سمتی میرن، ولی آیا این به نفع خود جمهوری اسلامی هم هست و بوده در دراز مدت که رهبران اعتراضات رو کلن به طور کلی از حیز انتفاع خارج کرده؟ شما کسی رو الان نمیشناسید که جامعه خیلی به حرفش گوش بده، از فعال فرهنگی، سیاسی، اجتماعی، و همینطور کسی رو نمیبینید که بتونه کاری اصلا از پیش ببره؟ خانم قاضی‌زاده خیلی تشکر از شما. اجازه بدید بله، قرار اولا قرار چون فرمودن که پشت حرف، یعنی در واقع پشت حرف من، نه من حرفام پشت نداره و سریع میگم، ولی اجازه بدید من یه مقدمه‌ای رو بگم بعد از اینکه جواب شما رو میدم و خواهش میکنم که یه تایمی رو قرار بدید. ببینید من اول میخوام یه توصیفی از وضعیت جامعه ایران بکنم، یعنی وضعیت این اعتراضات و جامعه ایران. واقعیت اینه که اگر بخوایم بر اساس همون ملاک‌های کلاسیک یا حتی ملاک‌های بررسی اعتراضاتی که اعتراضات صنفی، اعتراضات طبقاتی یا حتی اعتراضاتی برای معیشتی رو بخوایم در نظر بگیریم، وضعیت اینه که جامعه ایران از سه تا ویژگی مهم برخورداره. یک، جامعه ایران معترض هست اما انقلابی نیست. یعنی به اون آگاهی انقلابی و به خاطر فقدان، به خاطر انسداد اطلاع رسانی، به خاطر انسداد توسعه سیاسی و به خاطر فقدان نهادهای مدنی و سرکوب شهید نهادهای مدنی، امکان توزیع اطلاع و امکان رشد بالنده نهادهای معترض وجود نداره.
این جنبش ها رو که بهشون میگن نیو سوشال موومنت یا جنبش های جدید اجتماعی، اتفاقا این جنبش ها در بستر سوشال مدیا یا در بستر شبکه های اجتماعی شکل میگیرن و اتفاقا به هر کاربر شبکه اجتماعی تو این جنبش ها میان و در اون شبکه های اجتماعی هماهنگی میکنن. اما یک اتفاق مهم میفته. اتفاق مهم چیه؟ اتفاق مهم اینه که توافق، ببینید این جنبش ها بر اثر یک توافق همگانی شکل میگیرن. چرا به قول شما فاقد رهبری ان؟ به خاطر اینکه در جنبش های جدید اجتماعی بحث ما این است که میگوییم حالت جنبش از حال در واقع در جنبش ها یا حرکت های جدید اجتماعی، اگرچه حتی در ناجنبش ها هم این بارزه یا مستاق داره، این است که حالت جنبش از حالت هرمی به حالت در واقع مسطح در میاد. شما نمیتونید طبقه بندی کنید دیگه، اون نیروهای مرجع هرمی یا اون رهبر کاریزماتیک یا رهبر غالب وجود نداره. افرادی در فضای شبکه های اجتماعی به صورت هم داره. آقای باستانی ببخشید، چون همینه دقیقاً نکته همینه. وضعیت این اعتراضات اخیر این ویژگی رو داره که توافق بر سر اعتراض به حد اکثری و با سرعت به وجود میاد، اما توافق بر سر راهکار عملاً امکان ناپذیر یا خیلی کند جلو میره. در واقع میخوام بگم که افراد با مطالبات گوناگون و به شکل ناراضی میان و اعتراض خیابانی میکنن، اما وقتی که بهش بخوایم همین افراد رو به صورت در واقع افراد بخوایم بر سر راهکاری توافق بکنن که این راهکار میتواند از 100 تا 0 از 0 تا 100 باشه، عملا این توافق امکانش خیلی ضعیفه و یا اینکه خیلی سخت در واقع دلیلش این نیستش که رهبر ندارن و کسی نیست که باهاش مذاکره بشه. من آقای باستانی میپرسم از شما، آیا فکر نمیکنید دلیلش باز برمیگرده به اینکه این اجتماع رهبر نداره و کسی رو حکومت باقی نگذاشته که با اون مذاکره بکنه و بفهمه که این جماعتی که الان در خیابانن چی میخوان؟ میکنه که قرار که مشخصه عملاً جمهوری اسلامی و نظام و عملاً تصمیمات در واقع که در رأس جمهوری اسلامی داره گرفته میشه حرکت به سمت تایید در رأس. اما حالا ما میتونیم چه بکنیم؟ اینکه ما که تو ایده ابه خود ما که تو تهران نشستیم، این قطار که با سرعت داره میره تای دره، بعضیا میان و واقعا از این قطاری که با سرعت داره میره میاد تای دره خودشونو پرت میکنن بیرون و در واقع میگن آقا با یک ریسکی شاید مثلا ما که جون خودمون رو حفظ کنیم، یا اون کسایی که فکر میکنن که آقا میشود این قطار رو در واقع با هول دادن و حرکت در آورد، بله شاید بشود قطار رو با هول دادن و حرکت در آورد، اما نمیتونه به مقصد برسونه. یعنی هیچ ماشینی رو با هول دادن شما نمیتونید به مقصد برسید و به نتیجه مطلوب برسید. این که اون قطار داره میره با سرعت کف دره یا حرف این که بحثی نیست، همه میدونن چه در حوزه سیاست خارجیش که عامل اصلی در واقع این گرانی هاست، همه دارن تلاش میکنن که یعنی در واقع دولت و حاکمیت یا حتی دولت رئیسی، دولتی که با شعار 1,000,000 مسکن در سال، دولتی که با شعار شغل، دولتی که با شعار تورم تک رقمی اومده، امروز به ناچاری رسیده و داره از خیلی مسائل خودش رو تبرئه میکنه و در واقع اصرار هم دارد که انکار تاثیر سیاست خارجی بر اقتصاد رو منکر بشه، اصرار هم دارد که بگه آقا من میخوام بیام با کالابرگ درستش بکنم. و در واقعیت اینه که وضعیت و گرانی های موجود محصول دو چیزه، تحریم و تورم. تحریم و تورم ما رو به این نقطه رسونده و حالا اگر اون حاکمیت در واقع به زور اصرار داره که این رو انکار بکنه و یا اینکه اقتصاد مقاومتی که معلوم نیست این بازه مقاومت چقدر قراره طول بکشه رو جایگزین و وظایف فعلی بکنه، اون مسئله خودشه. من فکر کنم در و از اون بر در واقع الکن شدن و یه جورای عدم ایجاد کانال ارتباطی که بتونن به حال نخبگان، دانشگاهیان، فعالین سیاسی و و و دیگران با بدنه جامعه حرف بزنن، بله. یا اینکه حتی بر اساس این فضای جدید اجتماعی جامعه بتونه با اینا تعامل کنه، هم این ارتباط کاملا کاسته شده و اون عصیانی که من میگم ما تبدیل شدیم به یک توده های تنها، به انبوه های تنها، بله. که فقط در برای اعتراض کردن میتوانیم در سطح شبکه‌اش به توافق برسیم. آقای کیانپور ظاهرا با بخشای از صحبت شما مخالفن. آقای کیانپور بفرمایید. من با بخشای زیادی از صحبت های آقای باستانی موافقم، اما بدبن این که ما آن چیزی که در خیابان اتفاق میافتد رو بر مبنای آن چیزی که در توییتر اتفاق میافتد بفهمیم با این موافق نیستم. یعنی این بحث های جنبش های افقی و اینها و اون چیزی که در رسانه های اجتماعی مثلا شبکه بیستر در واقع ریزومی افراد و اینها نسبتش به اون واقعیت چیه، من واقعا چندان موافق نیستم. بیشتر اتفاقا اون فضای توییتری یا رسانه های اجتماعی رو یه بازتابی از اون واقعیت و بعضاً یک کشتابی و یک بازتاب خیلی پیچ و تاب خورده‌ای از اون واقعیت میبینم. بین حرفای آقای باستانی هم مسئله این که حالا چونشون در واقع خیلی کلان راجع به همه چی یه توضیحاتی دادن و خب من هم با خیلی هاش موافق هستم البته، ولی اون که بگیم خیلی به سادگی وضعیت اقتصادی امروز محصول تحریم و تورم است و اینها، من با این گزاره ها واقعا همدلی ندارم، به خصوص که
در هر دوی در واقع فاکتوری که بله. آقای باستانی ذکر کردن، نقش جمهوری اسلامی خیلی به حاشیه رفته و نقش خود سیاست‌های اقتصادی جمهوری اسلامی که تا مغز استخوان سیاست‌های دست راستی هستن بله. اصلا بهش اشاره نمیشه. متوجه. ولی آقایون قبول دارید که الان بحث ما واقعا بله. خیلی راجع به این بخش قضیه نیست که چه چیزی باعث رسیدن ما به این نقطه شده در ایران. بحث اصلی ما این هستش که اگر این اعتراضات بی رهبر هست، آیا به نفع معترضانه یا به ضرر معترضان، به نفع حکومت یا به ضرر حکومت. آیه کیانپور، من از این منظر میپرسم که اعتراضاتی که شما گفتید که الان مدنی هستن ولی با خشونتی که حکومت میکنه میتونن به سمت خشونت برن، طبیعتا اگر رهبری می داشتن که حکومت بتونه با اون رهبر مذاکره‌ای بکنه، خواسته های این معترضان به طور منطقی منتقل بشه به حکومت، شاید کار کمتر ممکن بود به خشونت بکشه. نظر شما چیه در مورد این؟ ببینید چند تا نکته وجود داره در این که به هر حال اولا خب برای اینکه شما رهبری وجود داشته باشه فرصتی میخواد، یعنی جمهوری اسلامی رهبرایی که حالا نه رهبر در واقع سخنگوها فعالانی که هستن رو در مثلا جنبش کارگری اونا رو بازداشت میکنه با کی؟ متوجه. من در واقع از همین منظر میگم. بله بله، یعنی در واقع یعنی اصلا اون تمایل و اون نگرش رو اصلا در جمهوری اسلامی نمیدیم و خودش در واقع با اون بخش صحبت‌های باستانی موقعه که یک حرکت به سمت دره و اینها هست، اجازه و این فرصت برای اینکه ساختار تشکیلات شکل بگیره رو نمیده و این واقعا خب به نفع مدنیته. حالا من نمیخوام بگم به نفع کسی، به نفع اینه که خونی ریخته نشه، به نفع اینه که به قول شما پیام ها به همدیگه منتقل بشه. در این حال من با تاکید روی رهبر و اینها هم به شکل اینکه این یه مقداری یه نکته، حالا شاید هم حاشیه‌ای دارم، اینکه شاید در واقع این تاکید بر رهبر پشتش این پر خب بذارید من یه توضیح بدم. من منظورم از رهبر لزوماً یک شخص نیست، لزوماً یک چهره کاریزماتیک نیست، یک مجموعه ای از کسانی هست که حرفشون تأثیرگذاره و میتونن جامعه رو ببرن به سمتی که با همون سیستمی که شما میگید با مدنیت به نتیجه برسه به جای اینکه با خشونت به نتیجه برسه. چون برای خیلی ها این نگرانی الان وجود داره که این جامعه ای که الان اینقدر آماده هست که اعتراض بکنه و اعتراضاتش به شدت سرکوب میشه بره به سمت خشونت وقتی به جایی نمیرسه با حکومت. ببینید بالاخره این مردمی که توی خیابون هستن یه شعارهایی میدن، یه حرفایی میزنن، یه چیزایی میگن، یعنی اون قدم فضا ابهام نیست. این پیشفرض هم در واقع باید ازش اجتناب کرد که حالا اینا یک مردم مثلا کینتوزیان مثلا به یا یک مردم ساده دل و گول خورده، نه بالاخره اینا فکر میکنن به این نتایج میرسن و یه حرفای میزنن و خب از فهوای حرفشونه که اینا دنبال یک شکلی از زندگی، یک زندگی شایسته ای از همونطوری که امروز کاپیتان تیم فوتبال استقلال هم گفت شایسته، دنبال یه جور زندگی سعادتمند و شایسته و هستن. ولی اینکه برای اینکه همچین فضای در واقع میانجیگری اتفاق بیفته اول جمهوری اسلامی باید اینا رو به رسمیت بشناسه و این تمایل در جمهوری اسلامی نیست که جز خودش و این جز خودش کسی دیگری رو به رسمیت بشناسه و در همین شرایطه که همیشه اتفاقا جنبش‌های توده‌ای و حتی یکی از خشونت و یک صدا سر و صدا باعث میشه که خب شنیده بشه، یعنی گوشا میدونی اگه این صدا به اندازه کافی بلند باشه و شنیده بشه به یه مرحله‌ای مجبوره که بشنوه. همه دیکتاتورها از یه جایی متوجهم. اجازه بدین چون فرصت کم هست نظر آقای باستانی را هم راجع به این بشنویم. آقای باستانی شما هم با این گزاره موافق هستید که این وضعیت ممکن هست به سمت خشونت بره این شیوهی که حکومت با این اعتراضات برخورد میکنه؟ بازده. من اول فکر کنم که بحثی که من دارم در واقع یه جور دیگه داره شنیده میشه، نگرانیم این هست، اما اجازه من از اینجا شروع میکنم. من میخوام بگم به سمت خشونت کشیده شده. شما بیاین در واقع آبان 98 رو نگاهی بکنید، در واقع دارید یه مقایسه عادی بین آبان 98 و خرداد 88 یا تیر تابستان 88 و آبان 98 نشون میده که فضا چیه و این خشونت در مرحله اول خشونت سرکوبه که خشونت که معترضین رو خشن میکنه. اگر یعنی بالا رفتن خشونت سرکوبه، کما اینکه در آبان 98 تمام فشار من این بود که کی گفته در این مملکت باید تیر جنگی علیه معترضین استفاده بشه،
الان که حالا ما تجربه آبان 98 رو داریم، الان که اومدن عذرخواهی کردن، الان که رحمان نمیده آقای رحمانی فضلی و ایکس و ایگرگ دیگه نیستن و این تیم جدید اومده، چرا باید ما باز همچنان در ایزه کشته داشته باشیم؟ در این اعتراض و تحقیق باید افراد جون خودشون در مواجهه با نهاد سرکوب از دست بدن. آیا ماشین سرکوبی که کلیه امکانات رو داره، یگان کمکی داره، یگان ویژه داره، ماشین آبپاش وجود داره، ماشین نمیدونم ارزم به خدمت شما باتون دست سپر فلان بوده، کی به اینا اجازه میده که با تفنگ ساچمه یا تفنگ جنگی به سمت معترضین شلیک بکنن؟ حتی اگر اعتراضشون به زعم اونها نابجا باشه، که به نظر من اعتراض بجاست. چرا؟ چون مسئله این است که ببینید آخه اقتصادی که به قرار است که اولا میاد میگه آقا ما از 25 قلم کالای اساسی میاد ارز رو حذف میکنه، سوبسیدش رو حذف میکنه و میرسه به در نهایت بعد از حذف 5 قلم میرسه به 12 قلم، میرسه به 8 قلم، میرسه به 6 قلم و امروز میگه روی هیچی نباید باشه. ما الان توی توییتر یا توی جای دیگه، اگر من تو تهرانم و من از کف توییتر حرف نمیزنم، اینو صرف به شما بگم، ولی توی توییتر یا توی جای دیگه همه دارن روی هشتگ نرخنان حرف میزنن، ولی هیچ کس نمیدونه که دارو قیمت دارو چی شده، هزینه در واقع درمان در ایران از قیمت های دارو بعضی از اقلام تا 300 یا 600 درصد افزایش پیدا کرده. یعنی الان یک آدمی که در واقع در اون منطقه داره زندگی میکنه یا حتی تو همین تهران داره زندگی میکنه، برای یک سرماخوردگی ساده باش مسئله داره، برای نانش مسئله داره، برای تورم چیز دیگه مسئله داره. و اگه این مشکلات حل بشه فکر میکنید که اعتراضات خاتمه پیدا کنه؟ دقیقاً همین رو بفهم. ببخشید شما، بله بفرمایید آقای باستانی، وقت زیادی نداریم، بفرمایید. من میگم رهبری مشخص شکل نمیگیره در واقع برای اینا، به خاطر اینکه اصلا امکان ایجاد رهبری رو ماشین سرکوب بسته تا اینجاش درسته. ولی بخشی از این معترضین هم در واقع دیگه اعتمادی به نهادهای مدنی نمیتونن بکنن، اگرچه بله در کنش و واکنشی که در بستر زمان میشه هر جریانی رهبر خودش رو پیدا میکنه، اما شکل‌گیری یعنی پیوند این اعتراضات با فضای جامعه شبکه‌ای و اتفاقاتی به قول آقای کیمبو درست میگه، کجتابی هایی که در شبکه در سوشال مدیا به وجود میاد، خیلی کار رو سخت و دیرتر میکنه. ضمن اینکه در بعضی از مناطق هم در واقع این به عهده در واقع این جنبش ناشی از تویدستانی که یک درآمد پایین دارن، مهارت پایین دارن و در واقع ناامنی دارن در شرایط پایه‌ای خودشون، ناامنی دارن در این وضعیت مسکنشون. مسئله یارانه هایی که خیلی ها الان در ایران ناراضی کرده، مسئله مسکنه. شما ببینید که مسکن آیا در ایران مسکن کالای مصرفی است یا مسکن کالای در واقع سرمایه است؟ خیلی ناراحتم آقای باستانی، چون میدونم حرفای شما زیاده ولی ما وقتمون تموم شد. مطالبات نمیتواند اجازه بدهد کسی یک سلف شکل بگیره در این اعتراضات و دو گروه یا نهاد شکل بگیره، بعدم رهبری در داخلش بتونه خودش رو نمایش بده. تنوع مطالبات خیلی زیاده. ممنونم از شما آقای باستانی، ممنونم از شما آقای کیانپور، امیدوارم که فرصتی باشه. این بحث بسیار مهم و جالبی هست که ما ادامه بدیم. شب و روزتون خوش، ممنونم که با ما همراه بودید.